سلام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. امروز اومدم با یه غذای دیگه، پلو لوبیای چشم بلبلی، یه غذای شیرازی خوشمزه. برای درست کردن این غذای خوشمزه نیاز داریم به برنج، سینه مرغ، شوید خوش یا شوید تازه، پیاز، لوبیای چشم بلبلی و ادویه شامل زردچوبه، ادویه پاپریکا، ادویه کاری، فلفل سیاه و نمک. بریم که این پلو خوشمزه رو با هم درست کنیم. لوبیای چشم بلبلی من از قبل پختم. میریم برای مراحل بعدی. پیاز رو خورد میکنیم. اینم از پلو شیرازیمون. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یادتون نره که لایک کنی و زنگوله رو فعال کنی و نظرهاتون رو برام کامنت کنی. تا دیداری بعد، خدا نگهدار.